قسم غلام در صدق و وفای یار خود از طهارت زن خود. گفت نه والله و بالله العظیم، مالک الملک و برحمان و رحیم، آن خدایی که فرستادم بیا، نه به حاجت بل به فضل و کبریا، آن خداوندی که از خاک ذلیل آفرید و شه سواران جلیل، پاکشان کرد از مزاج خاکیان، بگذرانید از تک افلاکیان، برگرفت از نار و نور و نور صاف ساخت، وانگهو بر جمله انوار تاخت. برگرفت از نار و نور صاف ساخت، وانگهو بر جمله انوار تاخت. آن سنا برقی که بر ارواح تافت، تا که آدم معرفت زان نور یافت. آن که از آدم رس و دست شیش چید، پس خلیفش کرد آدم کان بدید. نوح از آن گوهر که برخوردار بود، در هوای بحر جان دربار بود. جان ابراهیم از آن انوار زفت، بی حذر در شعله های نار رفت. چون که اسماعیل در جویش فتاد، پیش تشنه آب دارش سرنهاد. جان داوود از شعاعش گرم شد، آهن اندر دست بافش نرم شد. چون سلیمان بود وصالش را رضیع، دیو گشتش بند فرمان و مطیع. در قضا یعقوب چون بنهاد سر، در قضا یعقوب چون بنهاد سر، چشم روشن کرد از بوی پسر. یوسف مهرو چو دید آن آفتاب، شد چنان بیدار در تعبیر خواب. چون عصا از دست موسی آب خورد، چون عصا از دست موسی آب خورد، ملکت فرعون را یک لقمه کرد. نردبانش عیسی مریم چو یافت، بر فراز گنبد چارم شتافت. چون محمد یافت آن ملک و نعیم، قرص مه را کرد او در دم دونیم. چون ابوبکر آیت توفیق شد، با چنان شه صاحب و صدیق شد. چون عمر شیدای آن معشوق شد، حق و باطل را چو دل فاروق شد. چون که عثمان آن عیان را عین گشت، نور فایض بود و ز نورین گشت. چون زرویش مرتضی شد درفشان، گشت او شیر خدا در مرج جان. چون جنید از جند او دید آن مدد، خود مقاماتش فزون شد از عدد. بایزید اندر مزیدش راه دید، نام قطب العارفین از حق شنید. چون که کرخی کرخ او را شد حرس، شد خلیفه عشق و ربانی نفس. پور ادهم مرکبان سوراند شاد، گشت او سلطان سلطانان داد. وان شقیق از شق آن راه شگرف، گشت او خورشید رای و تیز طرف. صد هزاران پادشاهان نهان، سرفرازانند زان سوی جهان. نامشان از رشک حق پنهان بماند، هر گدایی نامشان را بر نخواند. حق آن نور و حق نورانیان، کندران بهرند همچون ماهیان. بهر جان و جان بهر ارگویمش، نیست لایق نام نومی جویمش. حق آن آنی که این و آن از اوست، مغزها نسبت بدو باشد چپوست. که صفات خواجتاش و یار من، هست صد چندان که این گفتار من. آنچه می دانم ز وصف آن ندیم،
باورت ناید چه گویم ای کریم. شاه گفت اکنون از آن خود بگو، چند گویی آن این و آن او. تو چه داری و چه حاصل کرده ای؟ از تگ دریا چه دور آورده ای؟ روز مرگ این حس تو باطل شود، نور جان داری که یار دل شود. در لحد کینچش را خاک آگند، در لحد کینچش را خاک آگند. حسد آن چه گور را روشن کند، آن زمان که دست و پایت بردرد. پر و بالت هست تا جان برپرد، آن زمان کین جان حیوانی نماند. جان باقی بایدت بر جان نشاند. شرط من جا بالحسن نکردن است، این حسن را سوی حضرت بردن است. جوهری داری ز انسان یا خری، این عرضها که فنا شد چون بری. این عرضهای نماز و روزه را، چون که لایبقی زمانی ننتفا. نقل نتوان کرد مر اعراض را، لیک از جوهر برند امراض را. تا مبدل گشت جوهر زین عرض، چون ز پرهیزی که زابیل شد مرض. گشت پرهیز عرض جوهر به جهد، شد دهان تلخ از پرهیز شهد. شد دهان تلخ از پرهیز شهد، از زراعت خاک ها شد سنبله. داروی مو کرد مو را سلسله، آن نکاح زن عرض بد شد فنا. جوهر فرزند حاصل شد زما. جفت کردن اسب و اشتر را عرض، جوهر کره بزاویدن غرز. جفت کردن اسب و اشتر را عرض، جوهر کره بزاویدن غرز. هست آن بستان نشاندن هم عرض، گشت جوهر کشت بستان نک غرز. هم عرض دان کیمیا بردن به کار، جوهری زان کیمیاگر شد بیار. سیغلی کردن عرض باشد شها، زین عرض جوهر همی زاویت صفا. پس مگو که من عملها کرده ام، دخل آن اعراض را بنما مرم. این صفت کردن عرض باشد خموش، سایه بز را پی قربان مکش. گفت شاها بی قنوت عقل نیست، گر تو فرمایی عرض را نقل نیست. پادشاه ها جز که یأس بنده نیست، گر عرض کان رفت باز آینده نیست. گر نبودی مر عرض را نقل و حشر، فعل بودی باطل و اقوال فشر. فعل بودی باطل و اقوال فشر، این عرض ها نقل شد لونی دگر. حشر هر فانی بود کونی دگر، نقل هر چیزی بود هم لابیغش. لابیغ گله بود هم سابیغش، وقت محشر هر عرض را صورتی است. صورت هر یک عرض را نوبتی است. بنگرند در خود نه تو بودی عرض، جنبش جفتی و جفتی با غرز. بنگرن در خانه و کاشانه ها، در مهندس بود چون افسانه ها. آن فلان خانه که ما دیدیم خش، بود موزون صفه و سقف و درش. از مهندس آن عرض وندیشه ها، آلت آورد و ستون از بیشه ها. چیست اصل و مایه هر پیشه‌ای؟ جز خیال و جز عرض وندیشه‌ای. جمله اجزای جهان را بی غرض، در نگر حاصل نشد جز از عرض. اول فکر آخر آمد در عمل، بنیت عالم چنان دان در ازل. میوه ها در فکر دل اول بود،
در عمل ظاهر به آخر می شود. چون عمل کردی شجر بنشاندی، اندر آخر حرف اول خواندی. گرچه شاخ و برگ و بیخش اول است، آن همه از بحر میوه مرسل است. پس سری که مغز آن افلاک بود، اندر آخر خواجه لولاک بود. نقل اعراض است این بحث و مقال، نقل اعراض است این شیر و شگال. جمله عالم خود عرض بودند تا اندر این معنی بیامد هل اتا. این عرضها از چه زاوید از صور، وین صور هم از چه زاوید از فکر. این جهان یک فکرت است از عقل کل، عقل چون شاه است و صورتها رسول. عالم اول جهان امتحان، عالم ثانی جزای این و آن. چاکرت شاه جنایت می کند، آن عرض زنجیر و زندان می شود. بنده ات چون خدمت شایسته کرد، آن عرض نه خلعتی شد در نبرد. این عرض با جوهران بیزست و تیر، این از آن و آن از این زاویت به سیر. گفت شاهنشه چنین گیر المراد، این عرضهای تو یک جوهر نزاد. گفت مخفی داشت از آن را خرد، تا بود غیب این جهان نیک و بد. زان که گر پیدا شدی اشکال فکر، کافر و مؤمن نگفتی جز که ذکر. پس عیان بودی نه غیب ای شاه، این نقش دین و کف بودی بر جبین. کی در این عالم بت و بتگر بودی، چون کسی را زهره تسخر بودی. پس قیامت بودی این دنیای ما، در قیامت کی کند جرم و خطا. گفت شه پوشید حق پاداش بد، لیک از عامه نه از خاصان خط. گر به دامی افکنم من یک امیر، از امیران خفیه دارم نه از وزیر. حق به من بنمود پس پاداش کار، و صورهای عملها صد هزار. تو نشانی ده که من دانم تمام، ماه را بر من نمی پوشد غمام. گفت پس از گفت من مقصود چیست، چون تو می دانی که آنچه بود چیست. گفت شه حکمت در اظهار جهان، گفت شه حکمت در اظهار جهان. آنکه دانسته برون آید عیان، آنچه می دانست تا پیدا نکرد. بر جهان ننهاد رنج تلق و درد، یک زمان بیکار نتوانی نشست. تا بدی یا نیکی از تو نجست، این تقابضاهای کار از بهر آن. شد موکل تا شود سرت عیان، پس کلابه تن کجا ساکن شود. چون سر رشته ضمیرش می کشد، تاسه تو شد نشان آن کشش. بر تو بیکاری بود چون جان کنش. این جهان و آن جهان زاویت ابد، این جهان و آن جهان زاویت ابد. هر سبب مادر اثر از وی ولد، چون اثر زاویت آن هم شد سبب. تا بزاویت او اثرهای عجب، این سببها نسل بر نسل است لیک. دیده‌ای باید منور نیک نیک. شاه با او در سخن اینجا رسید، یا بدید از وی نشانی یا ندید. گر بدیدان شاه جویا دور نیست، گر بدیدان شاه جویا دور نیست. لیک ما را ذکر آن دستور نیست. چون ز گرمابه بیامد آن غلام، سوی خیشش خواند آن شاه و حمام. گفت سهن لک نعیمون دایمون، بس لطیفی و ظریف و خوبرو. ای دریغا گر نبودی در تو آن،
که همی گوید برای تو فلان. شاد گشتی هر که رویت دیده ای، دیدنت ملک جهان ارزیده ای. گفت رمزی زان بگو ای پادشاه، که از برای من بگفت آن دین تباه. گفت اول وصف دو رویید کرد، کاوشکارا تو دوایی خفیه درد. خب سیاورش را چو از شه گوش کرد، در زمان دریای خشمش جوش کرد. کف برآورد آن غلام و سرخ گشت، تا که موج هجو او از حد گذشت. کوز اول دم که با من یار بود، همچو سگ در قهد بس گخار بود. چون دمادم کرد هجوش چون جرس، دست بر لب زد شهنشاهش که بس. گفت دانستم تو را از وی بدان، از تو جان گندست و از یارت دهان. پس نشین ای گند جان از دور تو، تا امیر او باشد و مأمور تو. در حدیث آمد که تسبیح از ریا، همچو سبزه گلخن دان ای کیا. پس بدان که صورت خوب و نکو، با خصال بد نیرزد یک تسو. ور بود صورت حقیر و ناپذیر، چون بود خلقش نکو در پاش میر. صورت ظاهر فنا گردد بدان، عالم معنی بماند جاودان. چند بازی عشق با نقش سبو، بگذر از نقش سبو رو آب جو. صورتش دیدی ز معنی غافلی، از صدف دردی گزین گر عاقلی. این صدف های قوالب در جهان، گرچه جمله زنده اند از بحر جان. لیک اندر هر صدف نود گوهر، چش بکشاو در دل هر یک نگر. کان چه دارد وین چه دارد می گزین، زان که کمیاب است آن در سمین. گر به صورت می روی کوهی به شکل، در بزرگی هست گر به صورت می روی کوهی به شکل. در بزرگی هست صد چندان که لل، هم به صورت دست و پا و پشم تو. هست صد چندان که نقش چشم تو، لیک پوشیده نباشد بر تو این. که از همه اعضا دو چشم آمد گزین. از یک اندیشه که آید در درون، صد جهان گردد به یک دم سرنگون. جسم سلطان گر به صورت یک بود، صد هزاران لشکرش در پی دود. باز شکل و صورت شاه صفی، هست محکوم یکی فکر خفی. خلق پیپاویان ز یک اندیشه بین، گشته چون سیلی روانه بر زمین. هست آن اندیشه پیش خلق خورد، لیک چون سیلی جهان را خورد و برد. پس چون میبینی که از اندیشه ای، قایم از اندر جهان هر پیشه ای. خانه ها و قصر ها و شهر ها، کوه ها و دشت ها و نهر ها. هم زمین و بحر و هم مهر و فلک، زنده از وی همچو که از دریا و سمک. پس چرا از ابلهی پیش تو کور، تن سلیمان است و اندیشه چمور. می نماید پیش چشمت که بزرگ، هست اندیشه چموش و کوه گرگ. عالم اندر چشم تو هول و عظیم، زبر و رعد و چرخ داری لرز و بیم. و از جهان فکرتی ای کم زخر، ایمن و غافل چو سنگ بی خبر. زان که نقشی و از خرد بی بهره ای، آدمی خو نیستی خرکره ای. سایه را تو شخص میبینی ز جهل، شخص از آن شد نزد تو بازی و سهل. باش تا روزی که آن فکر و خیال، برگشاید بی حجابی پر و بال.
کوها بینی شده چون پشم نرم، نیست گشته این زمین سرد و گرم. نه سما بینی نه اختر نه وجود، جز خدای واحد حی ودود. یک فسانه راست آمد یا دروغ، تاب دهد مر راستی ها را فروغ.